موضوع جدید ما چیه؟ ساختار سخنرانی. ما دو دسته سخنرانی داریم. یک، سخنرانی های تک موضوعی. دوم، سخنرانی های چند موضوعی. یک سخنرانی رو ما در 3 بخش تقسیم میکنیم. بخش آغازی، دو بخش میانی و سوم هم بخش پایانی. سخنرانی یک موضوعی کدام سخنرانی رو میگه؟ تک موضوعی. یک موضوع است. مثلا امی جلسات ما و شما که تا هنوز بوده درباره چی بوده؟ یک موضوع بود. موضوع اول بود درباره ریشه های ترس، عوامل ترس. گفتیم بحث ما امروز درباره عوامل ترس است. عوامل ترس در 10 مورد بیان خلاص. اما گاهی وقتا سخنرانی ها دارای چند موضوع می باشد. سخنرانی های چند موضوعی است. شما خطبه های نماز جمعه رو ببینید. خطبه دوم از هر چمن سمن است درباره حوادث مختلف و موضوعات گوناگون گپ میزنه. یا یک رئیس جمهور سفر داره به یک از کشورهای خارجی. بعد از اینکه این سفرش خلاص میشه، تمام میشه، میه به کشور، فردایش میخواد یک کنفرانس مطبوعاتی بگیره. اما این کنفرانس مطبوعاتیش مصادف میشه با روز جهانی کودک یا روز جهانی مادر. صحیح است؟ بعدی چیکار میکنم؟ اول که میره نمیتونه نادیده بگیره روز جهانی کودک یا مادر. خب یک کمی درباره کودک گپ میزنه اگر روز جهانی کودک باشه. این سخنرانی چیه؟ چند موضوعی است. ولی در کل اگر سخنرانی تک موضوعی باشه یا چند موضوعی باشه یک ساختار داره. ساختارش چیه؟ ساختارش که ما یک بخش آغازی داریم، یک بخش میانی داریم، یک بخش چی داریم؟ پایانی. بخش آغازی مقداری کمی از وقت را در بر میگیره، اما بخش میانی بیشترین وقت را در بر میگیره و بخش پایانی هم وقتی کمتر را در بر میگیره. در بخش آغازی شما مخاطبان خود را آماده میکنید برای سخنرانی. مثلا اگر بار اول باشه شما در یک جلسه حاضر شدین، خب سلام علیکم میکنین به همه، بعد تشکری میکنین از اونا که شما را اینجا دعوت کرده. بعد از اینکه کار کردین فوراً میرین طرف اصل مطلب و او چیه؟ موضوع سخنرانی خود رو معرفی میکنه. این شد مقدمه خلاص شد. بعد طرف بخش میانی برین. بخش میانی را تنه سخنرانی میگن. تنه یا بدنه. تنه یا بدنه سخنرانی. در تنه یا بدنه شما دیگه این موضوع را حلاجی کردن میگین. اما وقتی وارد تفصیل میشیم، وارد جزئیات میشیم، مثال میدیم، این بخش چی میگن؟ بخش میانی یا تنه سخنرانی یا بدنه سخنرانی میگن. دوستایی که بخش خبرنگاری بوده اونا با این چیزا خیلی معروفه دیگه، چون جمع ما همین چیزا داریم. فراز خبر، بدنه خبر و فرود خبر. فراز گزارش، بدنه گزارش و فرود گزارش. فراز تحلیل، بدنه تحلیل، فرود. در دیدگاه، فراز دیدگاه، بدنه دیدگاه، فرود دیدگاه. این همون چیز است. این میشه همون فراز یا بخش آغازین، این هم میشه بخش میانی یا همون تنه یا بدنه، این هم بخش پایانی یا همون فرود سخنرانی میشه. خیلی با هم نزدیک است. در بخش میانی دیگه شما تمام توان خود به خرج میدین که همین موضوعی را که در مقدمه و بخش آغازین مطرح کردین این موضوع را خوب حلاجی کنین. گاهی وقتا نیاز میشه به یک شمایش تکرار کنین، اما تکرار که کردین دایم به یک عبارت نباشه، با یک سبک نباشه، در قالب مثال، در قالب داستان و گاهی وقتا مطالب علمی رو میگین. خلاصه این موضوع را کاملا حلاجی میکنین، به گونه‌ای به خورد مخاطبان خود میدین که کس برش ابهام وجود نداشته باشه. حتی در آخری وقت هم بدین که دوستا اگر کسی متوجه نشده بعضی قسمت ها را، یعنی 5 دقیقه یا 10 دقیقه را ما اختصاص دادیم برای اینکه به سوالات شما و پرسش‌های شما ما جواب بدیم. توجه شدین؟ خب و بخش پایانی چیه؟ امیر میگیم و خلاص میکنیم طرف سخنرانی شما میریم. سخنرانی شما. بخش پایانی چیه؟ در بخش پایانی شما چی کار میکنید؟ جمع‌بندی و نتیجه گیری میکنید. در اینجا چی کار میکردیم؟ آماده سازی
پیشگفتار و معرفی موضوع. این در بخش آغازین گفته میشه. جنبندی و نتیجه گیری هم در بخش چی میشه؟ در بخش پایانی میشه. در بدنه چیکار میکنین؟ تشریح و حلاجی موضوع. انشاءالله در جلسه بعدی باز ما یک مقدار در قسمت سخنرانی چند موضوعی یک بعضی گپ‌ها مانده باز را بر شما بیشتر توضیح میدیم که سخنرانی چند موضوعی را چه قسم پیش ببره او ساختارش هم قسمی همون تا یک سری گپ‌ها در قسمت بدنه یا بخش میانی هست که اونا رو باز انشاءالله در هفته بعد من خدمتتان عرض